اینکه شما داخل چه خانواده و چه شرایطی بزرگ شدید تو مسیر تریدر شدنتون تأثیر مستقیمی داره. شخصی که داخل یک خانواده سطح بالا از نظر مالی بوده، دیدش به پول متفاوته با شخصی که از وقتی چشم باز کرده درگیر بدهی و مشکلات بوده. شاید تو دلش بگه من میخوام موفق بشم، یه زندگی لاکچری رو داشته باشم، اما اولین چیزی که میبینه قسط و بدهی و مشکلاته. میگه اول اینا رو باید حل کنم. پس شما نباید شرایط خودتون رو با مربیتون یا هر کس دیگه ای مقایسه کنید. یکی سقف ذهنیش $1000، یکی $10,000، یکی $1,000,000. اینکه خانواده شما چطور به پول، به پیشرفت و درآمد فکر میکنه ناخواسته روی شما تاثیر داره. اگر رفتار و طرز فکر درستی داشته باشن بهتون کمک میکنه. در غیر این صورت دستانداز اصلی و مشکل بزرگی میتونه براتون باشه. ترید و تریدر شدن چیزی نیست که هر کسی درکش کنه و بفهمتش. اصلا سعی نکنید به کسی توضیح بدید دارید چی کار میکنید. اینو از من داشته باشید. این تجربه خیلی هاست. سوالات، رفتارهای بقیه شما رو از مسیرتون خارج میکنه. خیلی ها عادت دارن بدون که علمش رو داشته باشن، اطلاع داشته باشن، سوادش رو داشته باشن، شروع میکنن به نظر دادن یا نصیحت کردن و بدتر از اون اصرار که فلان کار رو بکن یا نکن. حالا شما فکر کنید خانوادهتون افراد نزدیک هستن. کاری نداریم که داخل اون خانواده سطح بالا بودی یا پایین. قبول کن برای این شغل نیاز داری که تنها بشی، در سکوت فعالیت کنی و تا به نتیجه نرسیدی با کسی بحث نکن. خیلی مسیر سختیه و نیاز داری تمرکز 100% خودتو بذاری. فکر کن تو داری برای پیشرفت و بنز و اون زندگی لاکچری و خفنی که مد نظرته تلاش میکنی. بعد خانوادت، دوستات، همکلاسیات چون ذهنشون کوچیکه، ذهنشون فقیره، بگن بیا برو تو مغازه فلانی کار کن، برو تو اداره فلانی کار کن، یه حقوق بیاد دستت و ببینن اون پول رو ماهیانه میاد تو حسابت. ببین اینا آزارت میدن ها. اینا ذره ذره داخل بازار لهت میکنه. تأثیرش رو تو معاملاتت میبینی. دلیل نمیشه چون داداشت کارمند شده یا تو شغلش به جایی رسیده تو هم بخوای راه اونو بری، چه مثبت چه منفی. متاسفانه چون اطلاعات عموم راجع به ترید پایینه، ممکنه حتی مسخرت هم کنن. ممکنه بگن نشستی پای مانیتور که چی بشه؟ پاشو برو دنبال یه لقمه نون حلال، وقتتو تلف تو که بیکاری، چرا نشستی اینجا؟ شنیدی این حرفا رو که میگم مرد نباید تو خونه باشه، مرد باید آستین بزنه بالا، مرد باید بره کار کنه؟ اینا فرهنگ و حرفاییه که مال 50 سال پیش بود، نه الان. نه الان که اینترنت هست، این همه فرصت آنلاین هست. اصلا شرایط زندگی الان رو با گذشته مقایسه نکن. تو داری داخل سال 2023 زندگی میکنی. هر باری که این حرفا رو بشنوی میشکنی، خورد میشی و با این تیکه های خورد شده تو نمیتونی ترید رو ادامه بدی. به خاطر اینه میگم تنها شو. دلیل این که تعداد زیادی از تریدرها ارتباطشون رو با خیلی ها قطع میکنن همینه. چون هیچ چیزی نباید تمرکز و ذهنشون رو به هم بریزه. حرفای شما رو نه کسی میفهمه نه باور میکنه تا زمانی که نتیجه رو ببینن. اون ماشین خفنه رو ببینن، اون گوشیه رو ببینن، اون سفره رو ببینن. حالا میتونه به دبی یا هر جایی باشه که خودت دوست داری. اونجاست که میفهمن یه خبرایی هست ولی باز هم درکی از ترید ندارن، فقط پوله رو دیدن. اگر بتونید به همسرتون، خانوادهتون اطلاعات بدید خیلی خوبه. سطح علمی و آگاهی رو میبرید بالا، کمتر اذیت میشید. ولی اگر میدونید شخصیتشون جوریه که نمیپذیرن، بعضیا یک گارد خاصی دارن، نمیپذیرن، اصلا وقتتون رو هدر ندید.
و فقط تمرکز کنید روی برنامه. ما 3 سال سخت و پرفشار و پر استرس رو دارید. 3 سال بسیار بسیار سخت، پرفشار و پر استرس. اما چرا تحملش میکنید؟ چون این میتونه یک عمر آزادی مالی و امنیت مالی بهتون بده و شرایط ایدئال زندگی رو تجربه کنید. این ثروت و پول و ماشین و طلا و خونه و سفرها رو شما تا جوون هستید خیلی بهتون میچسبه. خیلی فرق داره تو 30 سالگی، 25 سالگی، 20 سالگی اینو تجربهش کنید یا داخل 50-60 سالگی دیگه لنگ کرایه خونه و نیازهای اولیتون نیستید. حالا ممکنه کسی که داره این وایسو گوش میده یه فردی باشه که خودش ثروتمنده، یک خانواده بسیار موفق داره. خب داخل بچه‌هامون داریم، ما شرکت دارن، کارخونه دارن، جایگاه اجتماعی بالایی دارن. شما با ترید کردن این فرصت رو دارید که سرمایه هاتون رو رشد بدید و بیزینس های جدیدی رو استارت بزنید. بیشتر تریدرهایی که با موفقیت و پول های بزرگ رسیدن شروع کردن به استارت بیزینس های دیگه، با پولشون کارهای دیگه کردن، از داخل ترید در آوردن بردن جای دیگه. پس قطعاً یک فرصت طلایی برای شما بتونید چند پله خودتون رشد بدید و شما میتونید از افرادی که در خانواده های متوسط یا پایین بودن چند پله جلوتر باشید، دستتون بازتر. اما این جلوتر بودن به معنی این نیست که تریدر بهتری میشید. اصلا اینطوری نیست. اتفاقا ممکنه اون شخصی که سختی کشیده و شرایط خوبی نداره تریدر بهتری شه. فقط شما امکانات و سرمایه بیشتری نسبت به اون دارید. شرایط ایدئال تری دارید برای پیشرفت و با سرعت بیشتری میتونید تارگت بزنید. اگر که زیر 18 سال هستید بهترین شانس رو دارید برای موفقیت، چون زمان زیادی برای کسب تجربه داخل ترید دارید. افراد بالای 18 سال درگیر مسئولیت‌های مختلف زندگی، ازدواج، کرایه خونه، شغل، سربازی و چیزهای مختلف هستن و 100% توانشون رو نمیتونن برای ترید بذارن. ولی شمایی که زیر 18 سال هستید قدر این موقعیت رو بدونید. اگر بین 30 تا 40 سال هستید، چه متأهل چه مجرد، تنها چیزی که خیلی باید حواستون باشه مدیریت ریسک و زمانه. یعنی از حرکات پر ریسک دوری کنید و زمان رو از دست ندید. بهترین دوره ها رو بگیرید، حتی کلاس خصوصی برید که زمان رو از دست ندید. چون تو دهه مهمی از زندگی هستید که جای خطا دادن نیست، باخت دادن نیست و میتونه خیلی به ضررتون باشه. از 40 به بالا هم شرایط نرماله و همه میتونن شروع کنن. ترید کلا سن و سال نداره ها، فقط برای یه سری از سنها ایدئال تره. اتفاقا شخصی که شاید 50 سالشه ممکنه با تمرکز و آرامش بیشتری کار کنه. پشتوانه مالی برای ما خیلی مهمه. ممکن اون شخص 50 ساله پشتوانه مالیش خیلی بهتره اون 20 ساله باشه. شما میخواید وارد بازارهای مالی بشید، باید توانایی ریسک و توانایی مالی باشه. حداقل برای 3 سال اول ترید باید اینو به عنوان شغل دوم و سوم ببینید. لطفاً از داخل 3 سال اول هیچ انتظار دیگه خودتون نداشته باشید، حتی اگر خیلی با استعداد باشید. 3 سال اول به عنوان شغل دوم و سوم ببینید. حتما یک منبع درآمد مطمئن کنار ترید داشته باشید. از وام و قرض و فروش ماشین و طلا و غیره برای ترید کردن خودداری کنید. خیلی ها زندگیشون به خاطر همین از دست دادن ها. از عرش به فرش اومدن. نکنید، لطفاً از این حرکت ها نکنید، چون این راهش نیست. هر گونه بدهی فشار روانی داره که باعث میشه کیفیت معاملاتت بیاد پایین و حتی حسابتون رو خراب کنید.
این بدهی میتونه پول قرض کردن از پدر مادر، خواهر برادر باشه، از دوست باشه، وام باشه، هر چیزی ممکنه باشه. نکنید از این کارا. ماشین زیر پاتو نفروش به امیده که میای چند ماه ترید میکنی مثلا یکی بهترشو میخری. طلاتو نفروش، خونتو نفروش، زمینتو نفروش برای ترید کردن. گفتم داخل وایس بهتون که چه زمانی شما مجاز هستید به صورت پله به پله افزایش سرمایه بدید. پس با پول قرضی و استرسی، پولی که فشار روانی داره، ما ترید نمی کنیم و از کسی هم لازم نیست پول قبول کنید. لایف استایل تریدر هم قشنگه، هم سخته، هم خیلی حساس و میتونم بگم با همه متفاوته. تریدر برعکس عموم بیشتر تفریح میکنه، کمتر کار میکنه، اول میخوابه، غذا میخوره، با همسرش و خانوادهش وقت میگذرونه، کارهاشو میکنه، بعد میاد سراغ ترید. تریدر به دور از حاشیه و هر گونه سایت های خبری محتواهای زرد و نگاه نمیکنه. تریدر بیشتر به سمت ورزش و مطالعه و رشد فردیه. تریدر دایره ارتباطاتش با آدما کوچیک میشه، خیلی محدود، ولی کیفیت رو میبره بالاتر. تریدر نیاز داره به تفریح‌های پرهیجان و احساسات زیاد. نیاز داره احساساتشو با پارتنرش، با دوستاش، با خانوادهش تخلیه کنه. همه اینایی که گفتم تهش میرسه به ذهن تریدرها. چون تریدر اگر ذهن آروم و متمرکزی نداشته باشه نمیتونه تریدهای خوبی داشته باشه. تریدرها اول حالشونو خوب میکنن، بعد کار میکنن. این یه قانونه. اصلا مجبور نیستین وقتی حوصله ندارین، اعصاب ندارین، فکرتون درگیر ترید کنید. طرف داخل عروسی داره پوزیشن میگیره، عمو فرانکلین بزنه تو کمرت. آخه این چه کاریه داری انجام میدی؟ پارتی کن، باشگاه برو، مسافرت برو، بعد ترید کن. اینا رو ترکیب نکن. هر چیزی زمانی و مکانی داره. نمیتونی بیای بشینی پای چارت بعد فکرت به نوبت ناخونت باشه که اصل میخوای بری پیش شیما جون. نمیتونی بیای پای چارت بشینی فکرت باشه که شب کدوم پارک بریم قلیون بکشیم. نمیتونی. اینا خارج از چارچوب کاری ماست. نمیتونی پای چارت بشینی بگی وای اگه آرش پیام نداده نکنه داره بهم خیانت میکنه. نمیشه عزیز دلم. اسمش اینه که تمرکز تو چارت ها، نشستی پای چارت، فکر جای دیگه است، خراب میکنی. همه کاراتو بکن، نرمال که شدی با آرامش بیا ترید کن. قبل از نشستن پای چارت یه دوش بگیر، خیلی خوبه. چند دقیقه داخل هوای آزاد قدم بزن، مدیتیشن کن. باید به دور از هیجان و استرس و پریشونی و نگرانی باشی. حالت سرخوشی یا سرافکندگی نداشته باشی و شادی بیش از حد هم نباشه. یه چیز نرمال میخوای. یه جمله میگم بنویس روی کاغذی، چیزی بزن جلوی مانیتور، جایی که ببینی هر موقع خواستی ترید کنی ببینی. این جمله رو لطفاً بنویس: بازار بدهکار من نیست و من هم زمانی ترید میکنم که اول حالم خوب و نرمال باشه و بعد بازار رو بررسی میکنم که آیا به من فرصت میده یا نه. این جمله خیلی مهمه و باید به این جمله پایبند باشی. یعنی همین یه جمله جلوی چشمات باشه. هر موقع خواستی ترید کنی فقط طبق این کار کنی. از زمین تا آسمون عملکرد تغییر میکنه. بیشتر از شاید بگم 90% بچه ها دلیل ضرر دادنشون همینه. یا حالشون اون لحظه خوب نیست که اصلا بخوان ترید کنن، یا اینکه بازار اون لحظه مناسب ترید نیست و همین باعث میشه ضرر کنن. ضرر کردن داخل بازار همیشه تکنیکالی نیست. اصلا میتونم بهتون بگم بیشترش بحث روانیه که ما ضرر میدیم. این که اکثرا تحلیلاتون خوبه، خوب تحلیل میکنید، ولی ترید که میکنید عملکردتون خوب نیست. خب چی شد؟ شما که همون کارو داشتید میکردید. بحث اینه که اینجا دیگه مباحث روانشناسیه، بحث ذهنیته که با ذهن
متمرکز و آرومی نیومدید ترید کنید و همین میشه دلیل ضرر کردن شما.